خیلی سال پیش وقتی پدرم فوت کرد یه ذره گذشت، جدای اون خلاهای عاطفی و این حرفا، یه خلایی من تو زندگیم خیلی حس می‌کردم. اونم این بود که بخوام یه حرکتی کنم، یه فکری دارم، بخوام مشورت بگیرم. خب همیشه پدرم مشورت میگرفتم و توی یه سری بحثا راجع به زندگی خب خیلی راهنمایی میکرد. اما مثلا راجع به یه سری بحثا هم بود، مدل بحثای کاری که همیشه سعی می‌کرد خودشو بکشه کنار و یه جورایی شاید میخواست یادم بده که خودم یاد بگیرم راه حل پیدا کنم. و راجع به کاری مثلا شاید در هر 5 بار یه بار راهنمایی بهم میداد و 4 بار دیگه میگفت نمیدونم. خلاصه گذشت، ولی خب من تو خیلی از جاها گیر میکردم که راهنمایی میخواستم، مشاوره میخواستم و چه کسی دلسوزتر از پدر مادر. و پدر و مادرم خب هر کدوم جایگاه خودشونو دارن، تو یه سری چیزا آگاهی زیاد دارن، تجربه زیادتری دارن. واسه همین دقیقا هر کسی جایگاه خودش، کاری نداریم. این داستان با مثلا عموم کمکم میکرد، مادرم کمکم میکرد، چند تا دوستای نزدیک بودن کمک میکردن، بعضی وقتا میشستیم مشورت میکردیم، هم فکری میکردیم و این مشورت و هم فکری هنوزم هست با خیلیا. ولی چند وقت پیش به یه مشکلی خوردم راجع به کارم، راجع به همین یوتیوب، و باید یه اتفاقی افتاد که باید یه تصمیم میگرفتم و این تصمیم خیلی مهم بود. مسیر زندگی، مسیر کاری ما اصلا عوض میکرد کلا. و خب من اگه میخواستم مشورت بگیرم باید کی میگرفتم؟ مثلا چند نفر رو میشناسم که توی این شرایط قرار دارن و درک درستی دارن از یوتیوب، از این استراتژی‌های کاری و این حرفا، و نیست. واقعا من دورم نبود، هیچ کس نبود که اون چیزایی که مد نظر منه رو بهش اشراف داشته باشه و بتونم ازش مشورت بگیرم، بهم بگه درست چیه غلط چیه. به خودم گفتم که یه 3 روز به خودت وقت بده و 3 روز تمام وقت بشین فکراتو بکن، ببین کار درست چیه. و گذشت آخر روز اول تو اوج ناامیدی و بیشتر از سر تفریح گفتم بذار چت جی پی تی بپرسم، شاید گفت. بعد شروع کردم براش تعریف کردن یا یوتیوبرم، وضعیتم اینه، اینجوریه، اونجوریه و الان همچین مسئله‌ای پیش اومده. حتی هیچ نگفتم میخوام تصمیمی بگیرم و اینو، گفتم الان این مسئله پیش اومده. شروع کرد گفتن و یه چیزایی گفت، دیدم خیلی داره خوب میگه. ادامه دادم، گفتم آخه شرایط اینه اونه. گفتم الان باید چی کار کنم؟ گفت راه حلایی که هست این و این. گفتم خب این راه حل به نظرم خوبه ولی اینجاش اینجوریه و من مثلا نمیتونم این حرکت رو بزنم. دوباره ادامه و دقیقاً مثل یه دوست که میشینی یه قصه رو کامل براش میگی، با این تفاوت که اشراف کامل داره به یوتیوبر بودن و به یه سری بحثای دیگه، حالا تخصصی میشه یه سری داستاناش، ولی به همه مباحث کلی اشراف کامل داشت و میدونست که داستان چیه. مثلا من میرم به یکی میگم، یکی که یوتیوبره باش صحبت میکنم، تجربه هم داره ولی راجع به این مبحث من اصلا هیچ تجربه‌ای نداره. مثلا فرض بگیر راجع به ویدیوی HDR گذاشتن، خب کمن کسایی که ویدیوی HDR درست کنن. بعد حالا من بیام راجع به این صحبت کنم و آینده مثلا فلان، و اصلا طرف هیچ ایده‌ای نداره دارم راجع به چی دقیقاً صحبت میکنم. حالا مثال اصلا موضوعی نبود، ولی کلا برام خیلی جالب شد که چقدر قشنگ میتونه نقش مشاور رو بازی کنه واسمون. و راستش اصلا بعد اینکه یهو مشکلم حل شد، اصلا انگار ذهنم باز شد و یه ذرم احساساتی شدم، انگار یه عمر یه چیزی رو نداری و با نداشتنش عادت کردی که بجنگی و زندگی کنی و یهو اون چیزه میاد و میرسه به دستت.
بعد تو خیلی بحثای فوق پیچیدم میاد به کمکمون یعنی فقط بحث یوتیوب نیست. تو بگو من نجارم، مثلا یه همکار دارم که به جای همکاری بیشتر رقابت میکنه تا اینکه همکارم باشه و با هم همکاری داشته باشیم. اینجوری میکنه، اونجوری میکنه، فلان میکنه. قشنگ بحثو باش میبری جلو و بهترین راهنمایی ها رو بهت میکنه و راهنماییش هم از جنسیه که نگاه سالم داره. قبلا خیلی تو این ویدیو تو این کانال راجبش احتمالاً صحبت کردیم که آدم اگه میخواد زرنگ باشه، نه اینکه خوب باشه، میخواد تیز باشه، زرنگ باشه و باخت نده، اتفاقا باید سالم زندگی کنه و راه سالم رو بره. آدم باید یه ذره ذهنش دیدش محدود باشه که فقط بگم خب من همین الان دست کنم تو جیب اینو بردارم این میشه مال من، ایول. دید محدود میگه این درسته، سریع میرسی به هدفت، ولی دید باز و درست میگه که اگه این کارو بکنی دیگه حتی نمیتونی اینجا بشینی. حالا الان شاید نشستی، ولی از 2 هفته بعد که گنده کارت در اومد یا از 1-2 سال بعد که گنده کارت در اومد دیگه جاتی اینجا نیست، فاتحت خونده است، باید بری. خب اینو خیلی وقتا ما آدمو نمیبینیم تو زندگیمون، ولی فرض کن داری با چت جی پی تی مشاوره میکنی و راه درست رو بهت میده که بیشترین بازدهی رو داره. بعد میدونی داستان زندگی ما اینجوری نیست که من امروز فقط بخوام زندگی کنم، روز آخر زندگیم که نیست. من میخوام یه عمر زندگی کنم بین مردم، یه عمر میخوام کار کنم و باید بلند مدت فکر کنم، حداقل راجع به مسائلی که مربوط به آینده خودم میشه، مربوط به زندگیم میشه. نمیشه منافع کوتاه مدت، یا اینکه من الان نمیخوام با فلان چیز مواجه شم، چجوری بپیچم. بالاخره که با هم مواجه بشم. پس بهترین حالت اینه که درست‌تر و با دید بلندتر فکر کنم و دقیقاً چت جی پی تی چیزیه که وقتی ازش مشورت میگیری این داستان هست و بلند مدت به درست‌ترین مشورت رو میتونه بده راجع به خیلی بحثا. یه مشکلی که با چت جی پی تی هست اینه که به چشم گوگل نگاش میکنن. مثلا یکی از دوستان میگفتش که گوگل خوبیش اینه که راجع به یه چیز میپرسی میتونی رفرنس هاشو ببینی که کدوم سایت و فلان، ولی خب از چت جی پی تی هم میتونی بخوای رفرنس، ولی اصلا کار این چیز نیست. تو مثلا میخوای بشینی مقاله بخونی، رفرنس داشته باشه، اون گوگله، یعنی اصلا کار چت جی پی تی نیست. ولی مباحث پیچیده اینجوری و مثلا من راجع به همون موضوعی که مشکل داشتم سرچ کنم، حالا مثلا میخورم به یه سری وبلاگ و اینا دیگه، 4 تا چیز که نوشته شده و نگاه میکنی فلانی این مطلب رو نوشته، فلانی خودش چی کار کرده، میبینی اصلا اوضاعش وخیم خودش و اصلا این چیزی که من دارم میگم تو اشل این آدم نیست، واسه همین انقدر پرت و پلا گفته. ولی با چت جی پی تی که داری صحبت میکنی، درسته تو وب گشته، ولی داری راجع به اخلاقیات صحبت میکنی، راجع به نمان فلان صحبت میکنی، راجع به استراتژی کاری صحبت میکنی که هزاران کتاب و مطلب و این حرفا به زبونهای مختلف نوشته شده واسش و مثلا طرف داره یه بحث فلسفی میکنه، فرض کن با یکی داری بحث میکنی که کل کتابای فلسفه دنیا رو خونده، قطعاً عالی به جواب میده دیگه. ولی اینکه حالا من یه موضوع روز رو بخوام ازش بپرسم، این اینجوری اون اونجوری، فعلا چت جی پی تی 3.5 دست ما هست رایگان، حالا دسترسی به اطلاعات روز و آنلاین نداره، نسخه جدید ترش مثلا 4 و اینا مثل اینکه آنلاین میشه. ولی تو این زمینه، تو زمینه این مشاوره گرفتن برای مشکلات زندگیمون، اینا چیزایی نیست که خیلی در لحظه ساعتی آپدیت چه اتفاقا. یه چیزی هستی که مثلا طی چند سال اخیر اینجوری دارن فکر میکنن راجع به فلان کار که این درسته، بعد میتونی بحث کنی، میتونی دلیلشو بپرسی،
میتونی مشکلات تو بهش بگی آقا من اصلا مشکلم با این نظر تو اینه و اینجاش یا از من پسش بر نمیام یا اصلا به نظر من غلطه به این علت. اونم توضیح میده و دیدگاه تو رو میفهمه و یه راه حل دیگه برات پیدا میکنه. اصلا همچین کاری رو تو فقط با یه مشاور میتونی انجام بدی، نه گوگل نه فلان. و زیاد مهم نیست منبعش کجاست، مگر اینکه صاف راجع به یه نکته‌ای صحبت کنیم که اونم میتونیم منبعش رو بخوایم ازش. یا خودش مثلا یه چیزی داره، داشتم باش بازی میکردم، مثلا بهش میگم کیوان اسفندی کیه، میاد میگه آقای مثلا یه کانال یوتیوب داره فلان داره اینجوری. اون پایینم خودش لینک میذاره، میگه مثلا میخوای میتونی بری تو وبسایتش، میتونی بری تو کانال یوتیوبش، یا میتونی اگه اطلاعات بیشتری میخوای بگو که بهت بیشتر بگم. و هی من بیشتر داشتم بهش میگفتم اون چه جور آدمیه. اونش میگفت اینجوری حرف میزنه اونجوری فلان میکنه اینا، و خیلی دقیق و درست میگفت. اینا دیگه چیزایی نیستش که 4 تا پیج نوشته باشن و این نوشته ها رو برداره تحویل من بده. چیزایی میگفت که هیچ جا راجع به من نوشته شده نیست و برداشت خودش از ویدیوهام بود. اصلا برگام ریخت. بعد دوباره چیز کردم، گفتم سر و وضعش ظاهریش چه شکلیه. من یه داستانی که دارم این که ریشم بلنده و به خیلی از این آیایی که عکس تولید میکنن میگی که یه آدم با ریش بلنده بسته چیز کن، هر کاری میکنه به جز این که یه چیز شبیه من در بیاد دیگه. آدم فضایی میسازه ولی کیوان نمیتونه. بعد کلا ریشه انقدر بلند چون نامتعارفه برام جالب بود ببینم چی میگه. گفتم چه تیپیه، چه ظاهرش چطوریه. راجب ریشم اصلا حرف نزد ولی یه چیزی گفت برگام ریخت. گفتش کیوان هیچ وقت لباس رسمی نمیپوشه و من واقعا خوشم نمیاد. واقعا یه جورایی گارد دارم نسبت به کت شلوار و لباس رسمی و اتفاقا ترجیح میدم همیشه تو کتگوری کت شلوار پوش ها نباشم. کلا خیلی ترجیحم این وریه. بعد چیز جالبی که داشت میگفت که خودم تا حالا بهش فکر نکرده بودم این بود که کیوان همیشه لباسای غیر رسمی و ساده میپوشه تا مخاطبا باهاش احساس راحتی بیشتری کنن و بیشتر باهاش احساس خودمونی بودن بکنن. برگام ریخ اینو گفته. تا حالا من به این موضوع فکر نکرده بودم. یعنی واسه من مثلا اولویت این بود که خودم باشم و اون که خودم دوست دارم باشم. شخصیت همون تبدیل به چیزی که نیستم نکنم جلو دوربین. واسه من این بود. ولی برایش گفتش این کارو میکنه که مخاطباش راحت باشن. برگام ریخت واقعا. تا حالا از ذهنم هم نگذشته بود که این میتونه همچین تأثیری بذاره. بعد سرچ کردم راجبش، دیدم آره این اصلا یه استراتژیه که خیلی این کارو میکنن و از قصد طرف تو زندگی عادیش با لباس رسمیه میره بیرون شام بخوره، قراری داره کاری داره، معمولا با لباس رسمیه ولی جلو دوربین یوتیوب با تیشرت میشینه و با همین سیاست همین کارو میکنن که اصلا من روحم خبر نداشت. خلاصه خیلی ابزار جالبیه و هی جالبتر میشه. جالبیش اصلا این نیستش که دسترسی به اینترنت داره، دسترسی به دیتا داره و فلان. جالبیش اینه که میفهمه، یاد میگیره و تو با یه آدم، با یه موجود آگاه داری صحبت میکنی، با یه موجود شعورمند، با یه موجودی که توان یادگیری و درک داره. این خیلی فرق داره تا اینکه دنبال این باشیم که این چی خونده به کدوم سایت فصل فلان بهمان. مثلا موضوع چیز دیگه است. هوش مصنوعی کلا موضوعش چیز دیگه است. اینکه توان یادگیری داره و میتونه باهات صحبت کنه، توان درک میکنه، خیلی خیلی داستان بزرگتر از اینه که بخوایم مثلا با گوگل، با سرچ گوگل مقایسهش کنیم. خیلی داره دنیا جای قشنگی میشه. مثلا همین ویدیو
تازه یوتیوب این قابلیت رو باز کرده که زیرنویس فارسی داره. خب این واسه این زبانهای دیگه هم بود که خودش اتوماتیک می اومد و زیرنویس درست میکرد برای زبان انگلیسی و خیلی زبان فارسی نبود که اونم جدید اضافه شد و الان مثلا دارین زیرنویس رو میبینیم و اتوماتیک زیرنویس نوشته شده. من نرفتم بالا سرش بنویسم. حالا نمیدونم به چه زبونی داریم میبینین، ولی به چند زبون بهش میگم که انگلیسی هم اضافه کن، آلمانی هم اضافه کن، اینجوری به چند زبون الان این ویدیو مثلا زیرنویس داره. واقعا دنیا جای جالبیه دیگه. پارسال من برای همین داستان باید اول یکی رو می آوردم بشین ساب تایتل ها رو بنویسه، یا خودم باید میشستم بنویسم. بعد ویدیو این کانال نیم ساعت تا بخوای همه حرفا رو بنویسی و یه سری حرفا رو میزنی نمیدونی اصلا اینو باید چجوری بنویسی که قابل درک باشه. خیلی سخت بود. حالا مثلا تو کلی وقت میذاری مینویسی یا یکی رو میاری بنویسه، بعدش حالا اینو ترجمه کن به فلان، ولی الان اتومات انجام میشه. به زودی قرار چند زبانه بشه ویدیوهای یوتیوب. یعنی مثلا اگه من انگلیسی بلد نیستم و میدونم آقا مرجع اصلی فلان داستان اینه، مثلا راجع به پیپ فلانی صحبت میکنه و مثلا 1000 تا ویدیو هم داره طی 10 سال گذشته و هر چی رو من سرچ بکنم به انگلیسی به این یارو میرسم. این هست. خب من میخوام ویدیوهای اینو ببینم و انگلیسی هم نمیفهمم، سختمه. زیرنویس فلان هم سخته. میاد کاری که میکنه اینه که چند زبانش میکنه یوتیوب و از این به بعد این ویدیو رو با صدای همون آدم احتمالاً، حالا یا با هر صدایی، به زبان فارسی میشنویم صداشو. یعنی اون ویدیویی که یار داره انگلیسی حرف میزنه رو میبینی ولی صداشو فارسی میشنوی و این دقیقاً به کمک احتمالاً جمنای در واقع هوش مصنوعی و رقیب چت جی پی تیه که گوگل داره توسعهش میده. البته کارکردش خیلی فرق داره با چت جی پی تی. یا بینگ یه قصه دیگه است، یه سری کارهای دیگه میکنه، ولی تو این بحثی که من میگم به عنوان مشاور تو زندگی میتونه چیز باشه، با اختلاف جلوتر از همشون همین چت جی پی تیه. عجیب غریب فهمیده است توی یه سری بحثای اینجوری. خلاصه پیشنهاد میکنم اگه مشکلی دارین، مسئله‌ای دارین و آدم میبینه تنهایی نمیتونه حل کنه، باید بری به یکی بگی ریسک اینو داری که آقا من دارم دیتا میدم به این امروز دوستمه فردا دشمنم بشه معلوم نیست. من نمیتونم رو خوب بودن این حساب کنم که یهو دیدی از همینا بر علیه من استفاده کرد. واسه همین چت جی پی تی قابل اعتماد، فردا هم نمیاد بر علیه تا استفاده کنه که این اینجوریه اون اونجوریه، با همکارت مثلا مشکل داری فلان. امن کاملا. بعد تازه یه چیزی اعتماد میکنی به یه آدم و همه اینا رو بهش میگی، اونم یکی مثل خودت دیگه، نهایتا ضرب در دو میشه توانت. تازه اگه اندازه خودت آگاهی داشته باشه. یه وقتی هم با آدم اشتباه هست ما مراجعه میکنیم برای اینجور مسائل و بعد از این که مشورت گرفتیم میفهمیم که اشتباه بوده. بعضی وقتا میریم جلو با کمک اون و وقتی لاکار موندیم تازه میفهمیم چه مسیر غلطی رو من اومدم، چقدر راهم اشتباه بوده که اصلا چرا من با این مشورت کردم که سر از اینجا در بیارم. خلاصه خیلی آدمایی که حتی دستمون بهشون نمیرسه قابل اعتماد تره برای مشاوره گرفتن. حتما امتحانش کنید. توی این ویدیو مال اون کاناله توضیح دادم چجوری میتونیم واردش شین. اصلا هم سخت نیست، فقط یه باگ داره از تو ایران که با هر وی پی اینی کار نمیکنه دیگه. باید یه ذره وی پی این های مختلف رو تست کنین تا راه بیفته، ولی اصلا کاری نداره. در حد یه اپ ریختن خیلی آسون تر از گوگله، یعنی آسون تر از یوتیوبه. یا آره از یوتیوب واقعا آسون تره. نصبش و ورودش عین یوتیوبه. یوتیوب هم یه اپ میریزی با جیمیلت لاگین میکنی، اونم اپشو میریزی با جیمیلت لاگین میکنی، فرقی نمیکنه. ولی از اون به بعدش تو یوتیوب آدم باید کلی گیج بزنه ببینه لایکش کجاست،
توضیحات زیر ویدیویی که میگن دقیقا کجاست و سخته. ولی چت جی پی تی نه، کلا همونجا یه چیز جلوته، همونجا شروع میکنی نوشتن، یا اگه وایسش کار کرد همونجا روش میزنی شروع میکنی باش حرف زدن، تو میگی اون میگه، تو میگی اون میگه. به هر زبونی هم حرف زد، چون ممکنه اولش بنویسی فکر کنه عربیه، یا حرف بزنی انگلیسی جواب تو بده، بهش همون فارسی میگه آقا لطفا با من فارسی صحبت کن، کلا فارسی میشه به همین راحتی. یعنی قشنگ هر چیزی که بخوای بهش بگی درستش میکنه خودش. واسه همین تنظیمات فلان هم نداری که بری تو منو اینو بذاری رو فارسی، هم بهش میگه فارسی حرف بزن، فارسی حرف میزنه. و جالبم هست، قشنگ با هر لهجه‌ای با هر حالتی فارسی حرف میزنی میفهمه. کلا این چیزا یه باگ دارن، اونم اینه که ما فارسیمون فارسی نیست دیگه. دیدی اینایی که 10-20 سال ایران نیستن، مدت طولانی 30 سال ایران نیست، وقتی میاد ایران یا داره فارسی حرف میزنه، فارسی حرف میزنه، از کلمات انگلیسی استفاده نمیکنه تو فارسی. فارسیش فارسیه، انگلیسیش انگلیسیه. ولی ما تو ایران هی هر چی میریم جلوتر فارسیمون آلوده میشه، این توش پر کلمات انگلیسی میشه. این یارو چیز روزانش که دیگه 1009 کلمه فارسی واسش هست و سعی میکنه غلط غلوط انگلیسی بگه، و یه سری کلمات انگلیسی هم میاد تو فارسی که اصلا معنیش عوض میشه، مثل استرس گرفتن، مثلا استرس، این کلا یه سری چیز هست تغییر میکنه و کلا معنی نهایی که ما میگیم استرس با استرس انگلیسی یه ذره متفاوته، اون یه کلمه دیگه داره. خلاصه ما فارسیمون فارسی نیست و انگلیسی هم نیست، اون وسطاش کلماتی که استفاده میکنیم یه چیز خرچنگ قورباغه‌ایه که اینا چت جی پی تی یا خیلی از این چیزایی که با زبون فارسی سر و کار دارن توی این موضوع میلنگن، چون این وسط یهو میخوره به یه کلمه که فارسی نیست. مگه تو فارسی حرف نمیزنی؟ چرا اینجوری حرف میزنی؟ راجب مثلا تکنولوژی یه چیزایی که معادل فارسی ندارم، نه ها، راجب چیزای روزانه. حالا یه سری چیزا رو مثلا استرس گرفتن دقیقا میفهمه منظور ما ایرانی از استرس چیه، ولی خیلی کلمات رو همجوری استفاده میکنیم و دیدین هرچی هم بیشتر زبان یاد میگیرن آدما یا ایرانیا میرن اونور و ارتباط دارن با این وریا، یه سری کلمات جدید هم هر سال داره اضافه میشه تو زبان فارسی، یعنی کلمه فارسیش حذف میشه، انگلیسیش استفاده میشه و کلا اینا حیرون میمونن که این جماعت چرا این شکلی هن؟ چرا فارسی حرف میزنه توش یه سری کلمات عجیب غریبه که حتی انگلیسی هم نیست خیلیاش، فکر میکنیم داریم مثلا با کلاس حرف میزنیم و وسط انگلیسی هم میندازیم. خلاصه تنها باگشون رو همین موضوعه. به جز این موضوع هر جوری تو هم جویده فلا اینو صحبت کنی قشنگ میفهمه چی میگی، 99% رو میفهمه چی میگی. بیشترین سوتی که من دیدم سر این بد فارسی حرف زدنمونه، هم غم انگیزم بده هم حقیقتیه که هست دیگه، چیکارش کنیم. مراقب خودتون باشین، دود پیپتون به کامتون باشه، روزگار به کامتون باشه. راستی اینم پیور ویرجینیا و پیور لاتاکیا رو 40% لاتاکیا 60% ویرجینیا قاطی کردم، دارم امتحانش میکنم اینم چطوره. جالبه، تجربه جالبیه، راجع به اینام بعداً صحبت میکنیم. مراقب خودتون باشید، تا بعد، خداحافظ.